دانشمندان فیزیک را جزء علوم دقیقه می‌خوانند. به تصور آنها علوم دیگر باید از این علم پیروی کرده روش و دیدگاه آن را به کار گیرد تا به نتایج معتبر و قابل قبول برسند. آیا فیزیکدانان خود به دیدگاه واحدی دست یافتند؟ قرن گذشته شاهد گسترش چشمگیر اکتشافات علمی در حوزه فیزیک بود. نظریه نسبیت خاص و عام اینشتین تصور ما را نسبت به زمان و فضا و گرانش دگرگون کرد. مکانیک کوانتوم حتی دگرگونی عمیق‌تری ایجاد کرد و زبان ما را در توضیح طبیعت به کلی تغییر داد. به جای ذرات با موقعیت‌های مکانی و سرعت‌های مشخص آموختیم که درباره توابع موجی و احتمالات سخن گوییم. از ترکیب نسبیت و مکانیک کوانتوم رفته رفته دیدگاهی جدید درباره عالم به وجود آمد که در آن ماده نقش مرکزی خود را از دست داد. اصول تقارن که در عالم کنونی برخی از آنها از دیده‌ها پنهان مانده است، جایگزین این نقش مرکزی شد. بر این پایه هاست که نظریه‌های موفق الکترومغناطیس و ارتباطات ضعیف و قوی ذرات بنیادی استوار شده است. این جملات از زبان واینبرگ، برنده جایزه نوبل فیزیک است. امروزه تقارن از نظر فیزیکدانان همان دیدگاه واحد برای شناختن جهان از خرد و کلان است. در واقع بدون درک تقارن، درک صحیحی از چگونگی کارکرد نیروها در طبیعت امکان پذیر نیست. برای شناخت روشن‌تر تقارن بهتر است از موضوع تقارن در جهان اطراف شروع کنیم و سپس ببینیم تقارن در فیزیک بنیادی چه وجه اشتراک و تشابهی با تقارن در اشیاء اطراف ما دارد. ساده ترین نوع تقارن در اشیاء تقارن دو دست است. اگر دو کف دست را بر روی هم قرار دهید، مشاهده می کنید که تمامی انگشتان و کف دست ها با یکدیگر منطبق می شوند. حال اگر دو دست را بر روی میز قرار دهید، هر چقدر که یک دست را بچرخانید دست دیگر نمی شود. ولی اگر آن را مقابل آینه قرار دهید، تصویر آن عیناً دست دیگر است. به این خاطر تقارن دو دست را تقارن آینه‌ای می گویند. اگر صورت خیش را در آینه نگاه کنید، می‌بینید که یک طرف کاملا مشابه طرف دیگر است. اگر خطی از وسط صورت شما بگذرد، دو طرف آن با هم کاملا یکسانند. صورت انسان دارای تقارن محوری است. حال یک دایره را در نظر بگیرید. به هر صورت که این دایره را بچرخانید، در وضعیت و شکل آن تغییری حاصل نمی‌شود. دایره دارای تقارن مرکزی است. اما در مورد 8 ضلعی چطور؟ 8 ضلعی دارای تقارن مرکزی است، منوط به این که چرخش به مقدار ضرایب 45 درجه باشد. این گروه از تقارن‌ها را تقارن هندسی یا فضایی می‌گویند. با توجه به مثال‌های فوق، تقارن را بدین صورت می‌توان تعریف نمود: عدم تغییر در خصوصیت علی‌رغم تغییر در وضعیت. به سخن دیگر، سیستمی دارای تقارن است که اگر وضعیت آن را تغییر دهیم، تغییری در خصوصیات آن ایجاد نشود. ممکن است مراد از خصوصیت غیر از خصوصیت هندسی باشد. مثلا ممکن است بال الکتریکی باشد. اگر در یک دستگاه که دارای ذراتی با بارهای مثبت و منفی است، بار تمامی ذرات را عوض کنیم، نیروهایی که بین ذرات عمل می‌کردند همکنون نیز به همان صورت و شدت عمل می‌کنند. گویی که هیچ تغییری در خصوصیات دستگاه ایجاد نشده است. این تقارن بار الکتریکی نوعی تقارن غیر هندسی است. در تمامی مثال‌های فوق، تقارن هنگامی وجود دارد که تغییر وضعیت در تمامی نقاط و یا کل دستگاه صورت گیرد. اگر دیدیم که تقارن در دستها، صورت، دایره و 8 ضلعی یا بار الکتریکی وجود دارد، این تقارن هنگامی است که تمامی نقاط یا کل دستگاه را به یک صورت تغییر دهیم. مثلا کل 8 ضلعی را 45 درجه بچرخانیم و یا کل بار الکتریکی یک دستگاه را عوض نماییم. اگر قسمتی از یک 8 ضلعی و یا قسمتی از بار الکتریکی یک دستگاه را تغییر دهیم، دیگر تقارنی وجود نخواهد داشت. حال سیستمی را در نظر آورید که تغییر در جزئی از ساختار آن هیچ تغییری در خصوصیت آن ایجاد نکند. این تقارن را تقارن محلی یا پیمانه‌ای می‌نامند. همان گونه که می‌دانید، یک هسته شامل چند پروتون و نوترون است. اگر این ذرات را به یکدیگر تبدیل کنیم، در وضعیت نیروی قوی هسته تغییری حاصل نمی شود. این خاصیت هسته تقارن کلی است. حال فرض کنید که به جای تغییر تمامی ذرات فقط یک پروتون را به نوترون تبدیل کنیم.
اگر باز تغییری در وضعیت هسته ایجاد نشد، این خاصیت تقارن محلی می باشد. برای داشتن تقارن کلی نیازی به وجود رابطه دینامیک بین تمامی اجزای یک سیستم نیست. اما در تقارن محلی نیاز به رابطه دینامیک در سیستم است که تغییرات محلی را به کل سیستم انتقال داده، در مقابل تغییراتی متناسب در کل سیستم جهت بازگشت به حالت اولیه صورت دهد. مثال آوردن برای تقارن محلی با توجه به اینکه چنین سیستم دینامیکی در بین جامدات موجود نیست مشکل است. اما میتوان کره ژله‌ای را فرض کرد که هر گونه تغییر در آن با واکنش کلی این کره روبرو شده و جبران گردد. در واقع در این کره فرضی باید نیرویی وجود داشته باشد تا موجب مقاومت آن در مقابل هر تغییرات محلی گردد. قاعده کلی در فیزیک این است که هر سیستمی که دارای تقارن محلی است دارای نیرویی درونی است که آن تقارن را ایجاد می‌کند. 4 نیرویی که در طبیعت وجود دارند نیز دقیقاً باعث ایجاد تقارن محلی می‌گردند. به عنوان مثال به عملکرد نیروی گرانشی توجه کنید. این نیرو موجب ایجاد تقارن در فضا می‌گردد، بدین صورت که فضا در مقابل تغییرات درونی مقاومت نشان داده تا به حالت اول بازگردد. سفینه ای را در فضای لایتناهی در نظر بگیرید. تا هنگامی که سفینه در حرکت یک نواخته است، چون ساختار فضا را تغییر نداده است، با مقاومتی روبرو نیست. اما اگر سفینه ما بخواهد سرعتش را افزایش دهد، باید موتورهای خود را روشن نماید. علت این است که شتاب جسم باعث تغییر محلی در ساختار فضا می‌گردد و تقارن موجود در فضا در مقابل برای بازگشت به حالت اول از خود مقاومت نشان می‌دهد. اگر سفینه بخواهد شتاب خود را افزایش دهد، باید نیروی بیشتری به کار ببرد. حال به معنی دیگر تقارن یعنی یک نواختی پی میبریم. اگر میگوییم فضا دارای تقارن است، بدین معناست که در تمامی جهات یک نواخت است. حرکت سفینه ما باعث به هم خوردن این یک نواختی یا شکست تقارن آن میگردد. نه تنها شتاب بلکه اجرام نیز در فضا باعث شکست تقارن آن می‌گردد. به عنوان مثال سیاره زمین در فضا باعث این شکست تقارن در اطراف خود است. حال اگر سفینه‌ای در این شکست واقع گردد شتاب می‌گیرد. در واقع شتاب باعث شکست تقارن و شکست تقارن باعث شتاب می‌گردد. بر اساس تقارن گرانشی در می‌یابیم که نیروی گرانشی و شتاب در واقع یکی هستند. حال فرض کنید که در نقطه‌ای از فضای لایتناهی سیاه‌چاله‌ای دفعتاً ایجاد گردد. این سیاه‌چاله باعث شکست شدید تقارن در اطراف خود می‌گردد. این شکست باعث تأثیر بر وضعیت دیگر اجرامی که در اطراف آن قرار دارند می‌شود. اما این تأثیر بلافاصله اعمال نمی‌گردد، بلکه به سرعت نور و اطراف گسترده می‌شود. چرا؟ علت این است که تقارن فضا به وسیله واسطه نیروی گرانشی یعنی ذرات گراویتون ایجاد می شوند. هنگامی که سیاه‌چاله‌ای شکل می گیرد، تغییر دانسیته این ذرات به صورت امواج گرانشی به فضای اطراف پراکنده می شود. سرعت این امواج برابر سرعت نور یعنی 300,000 کیلومتر در ثانیه است. تمامی تغییرات فضا و قوانین حاکم بر آن به علت وجود نیروی گرانشی و تقارنی است که این نیرو بر فضا اعمال می کند. نیروی الکترومغناطیسی هم تقارن مشابهی را بر جهان ذرات باردار اعمال می کند. این نیرو باعث ثبات و یک نواختی در ساختار الکترومغناطیسی فضا می گردد. هر گونه تغییر در ساختار الکتریکی فضا باعث تغییری مشابه در ساختار مغناطیسی آن می گردد تا در نتیجه این ساختار یکسان باقی بماند. در رابطه با ساختار الکترومغناطیسی فضا باید گفت که این فوتون ها هستند که عامل تقارن و یک نواختی آن می‌گردند. مشابه آنچه در رابطه با نیروی گرانشی و ارسال امواج گرانشی دیدیم، هر گونه تغییر در ساختار الکترومغناطیسی فضا باعث ارسال امواج الکترومغناطیسی می‌گردد. به عنوان مثال حرکت هر ذره باردار در این میدان چون باعث شکست تقارن الکترومغناطیسی می‌گردد، باعث ارسال این امواج می‌شود. در مقابل هر گونه شکست تقارن باعث اثر بر ذرات باردار می‌گردد.
تقارن گرانشی و الکترومغناطیسی تقارن فضایی نام دارد، چرا که رد و بدل شدن واسط این میدان یعنی گراویتون ها و فوتون ها باعث تغییر در القای فضای اطراف می گردد. اما این رد و بدل شدن باعث هیچ گونه تغییری در ماهیت مراکز دریافت و یا ارسال آنها نمی شود. غیر از تقارن فضایی، تقارن محلی دیگری به نام تقارن درونی وجود دارد. در این تقارن ذرات واسط میدان در رد و بدل شدن باعث تغییر در ماهیت مراکز ارسال و دریافت می‌گردند. تقارن نیروی قوی تقارن درونی است. این تقارن در درون ذرات هسته یعنی باریون ها بین کوارک ها برقرار است. کوارک ها دارای 6 نوع میباشند که هر کدام نیز یک ضد کوارک مخصوص دارند. هر کوارک نیز میتواند 3 رنگ سبز، آبی، قرمز داشته باشد. هر باریون از 3 کوارک رنگی به صورتی تشکیل شده است که از مجموعه آنها رنگ سفید ایجاد می شود. تقارن نیروی قوی به وسیله مبادله گلئون ها بین کوارک ها صورت می گیرد. گلئون ها بر اساس رنگی که دارند به 8 نوع تقسیم می گردند. هر کوارک با ارسال یک گلئون رنگش تغییر می کند. در مقابل کوارک دیگری که آن را دریافت می کند نیز رنگش تغییر می کند. اما در این ارسال و دریافت تقارن رنگ سیستم حفظ شده به صورتی که رنگ هادرون تغییر نکرده سفید باقی می ماند. با توجه به اینکه گلئون ها غیر از رنگ دارای بار نیز می باشند، به همین خاطر نیروی قوی دارای تقارن نیروی الکترومغناطیسی نیز می باشد. در نتیجه تقارن این نیرو پیچیده تر از نیروی الکترومغناطیسی است. اگر تقارن را زبان نیرو فرض کنیم، نیروی قوی زبان نیروی الکترومغناطیسی را میفهمد. اما بالعکس این قاعده درست نیست. یعنی نیروی الکترومغناطیسی زبان قوی را درک نمی کند. به اعتقاد دانشمندان فیزیک، زبان نیروی الکترومغناطیس که بین ذرات بنیادی در جریان است، کوانتوم مکانیک می باشد. و زبان نیروی هسته‌ای که بین هاردون ها در جریان است، کوانتوم کرومودینامیک می باشد. سوال اساسی در علم فیزیک این است که آیا نیروهای قوی و الکترومغناطیس زبان نیروی گرانشی را درک می کنند؟ طبیعتاً باید این چنین باشد، چرا که واسط هر دو میدان در فضا زمان عمل کرده و دارای انرژی هستند. خصوصیاتی که مربوط به نیروی گرانشی بوده و تحت تاثیر آن قرار دارند. اگرچه به علت اینکه اندازه آنها بسیار کم و نزدیک به صفر است، در مدل مورد استفاده در جهان ذرات بنیادی یعنی مدل استاندارد از آنها صرف نظر می شود. در واقع مشکل مدل استاندارد همین عدم قدرت تلفیق و اتحاد زبان گرانشی با دو نیروی الکترومغناطیسی و قوی است. اتحادی که در طبیعت وجود دارد. شاید بتوان تقارن نیروها را بدین صورت بیان کرد. نیروی قوی 3 تقارن رنگ، بار، فضا زمان. نیروی الکترومغناطیسی 2 تقارن بار، فضا زمان. نیروی گرانشی 1 تقارن فضا زمان. نیروی ضعیف در واقع دارای همان 2 تقارن نیروی الکترومغناطیس یعنی بار و فضا زمان است. تشابه تقارن ها در 2 نیروی الکترومغناطیسی و ضعیف باعث اتحاد این دو تحت نام الکتروضعیف شده است. با توجه به اینکه هر 4 نیرو در فضا زمان عمل می کنند، می توان گفت که شکل عمل آنها نوع الغای فضا زمان است. الغای نیروی گرانشی بسیار ساده به صورت انحناء در فضا زمان است. الغای الکترومغناطیسی علاوه بر آن ایجاد پتانسیل و خطوط قواست. و در نهایت الغای قوی علاوه بر هر دو آزادی مجانبی است. حال به نظرگاه قرآن در این رابطه می‌پردازیم. همان گونه که در مستند نیروها در طبیعت دیدیم، نظام طبیعت از نظر قرآن نظام تسبیحی بر اساس عملکرد ملائکه یا بوزونها واسط میدانها میباشد. باید دید از نظر قرآن چه رابطه‌ای بین عملکرد ملائکه و تقارن وجود دارد. برای بررسی موضوع از همان آیه اول سوره فاطر که در آن مستند بدان اشاره شد شروع می‌کنیم.
سپاس خدایی را شایسته است که آفریننده آسمان ها و زمین است، آنکه ملائکه را پیام آوران قرار داد که دارای 2 3 و یا 4 بال می باشند. او هر چه بخواهد به عالم خلقت می افزاید. به درستی که خداوند بر هر چیزی تواناست. قسمت اول آیه روشن است. قسمت دوم آیه همان گونه که در آن مستند دیدیم مربوط به خصوصیات ملائکه یا بوزون هاست. در قسمت سوم آیه در ادامه توضیح در مورد خصوصیات ملائکه چنین میگوید: این ملائک دارای 2 3 و یا 4 بال میباشند. او هر چه بخواهد با عالم خلقت می‌افزاید. به درستی که خداوند بر هر چیزی تواناست. این قسمت آیه از پیچیده ترین متشابهات در قرآن می باشد. دارا بودن بال برای ملائکه از قبل از اسلام در فرهنگ دیگر اقوام و ادیان مطرح بوده است. در تورات در باب حزقیال نبی در مورد تخت یا عرابه خداوند مرکبا چنین آمده است که بر دوش 4 ملک که هر کدام دارای 4 بالند قرار دارند. در تمامی تصاویری که در مورد فرشتگان در اقوام و ادیان گذشته آمده است، آنها را به صورت انسانها، خصوصا دخترکانی بالدار تجسم نمودند. قرآن این برداشت از ملائکه را ناروا دانسته به شدت رد می نماید. آیه 40 سوره الاسراء چنین می فرماید: آیا خدا برای شما فرزندان پسر برگزیده است و از ملائکه دختران را انتخاب نموده است؟ به درستی که شما بیان بسیار نادرستی را مطرح می کنید. و یا در آیه 150 و 151 سوره الصافات: یا اینکه ما ملائکه را زن آفریدیم و ایشان در زمان خلقت شاهد بودند. بدانید که ایشان از جهل خود به خدا دروغ بسته و میگویند. اگر تصور دختران بالدار برای ملائکه تصور باطلی است، چرا قرآن خود بالدار بودن آنها را مطرح نموده است؟ این توصیف باعث گمراهی شنونده می شود، همان گونه که بسیاری از مسلمانان تصورشان از ملائکه به صورت انسانهای بالدار بوده است. احتمالاً موضوع در رابطه با توضیح خصوصیات نیروها از چنان اهمیتی برخوردار بوده است که گریزی از ذکر آن نبوده است. روشن است که این قسمت از آیه متشابه است، یعنی مدلی برای درک واقعیت و نه خود واقعیت مورد نظر قرآن می باشد. چه واقعیتی در مورد نیروها مورد نظر قرآن بوده است که آن را در مدل بال توضیح داده است؟ شاید ادامه آیه آن را روشن سازد. قرآن در ادامه به تعداد بارها اشاره کرده و در این رابطه از کلمات مثنا، ثلاث و رباع استفاده نموده است که معانی آنها 2 3 و 4 می باشند. کلمات مثنا و ثلاث و رباع چون این تفهیم می نمایند که ملائکه در هر طرف بدن دارای 2 3 یا 4 بال می باشند. برای این که بتوان تصویری از آنچه قرآن در مورد بالهای ملائکه می گوید در ذهن داشت، می توان یک خط را به عنوان بدن ملائکه فرض نمود و در هر طرف آن 2 3 یا 4 بال را قرار داد. از این تصاویر چه واقعیتی نتیجه می شود؟ روشنترین و ساده ترین نتیجه این است که تقارنی در خصوصیات ملائکه وجود دارد، بدین صورت که ملائکه را بر اساس تقارن بالهایشان می توان به 3 گروه تقسیم کرد. بعضی دارای 2 تقارن، بعضی 3 تقارن و بعضی 4 تقارن می باشد. برداشت دیگر این است که منظور از بالها ابعاد جدیدی از شکل عملکرد می باشد که بعضی از ملائکه نسبت به گروه ساده تر از خود دارند. این برداشت نیز با مسئله تقارن در نیروها مرتبط است، چرا که شکل عملکرد هر نیرو دقیقاً بر اساس نوع تقارن آن نیرو مشخص می‌گردد. این نگرش با موضوعی که در ادامه آیه مطرح می‌شود کاملاً همخوانی دارد. آنجا که می‌گوید او آنچه بخواهد به عالم خلقت می‌افزاید. همانطوری که می‌دانید تنوع و پیچیدگی عالم ما وابسته به تنوع و پیچیدگی رفتار نیروها و آن هم وابسته به تعداد تقارن هاست. در واقع افزایش در عالم خلقت و یا اضافه شدن پدیده‌های پیچیده‌تر منوط به اراده خداوند است که نیروها دارای چند تقارن باشند.
اما چرا قرآن در توضیح تقارن برای ملائکه بال را در نظر گرفته، حال آنکه می توانست اندام دیگری مانند دست، پا یا چشم را قرار دهد؟ علت روشن است، چرا که از مهمترین خصوصیات ملائکه یا بزنها انتقال پیام به وسیله پرواز از مرکز صدور در فضای اطراف است. این جدول بیانگر تصور جامعه علمی در مورد تقارن میدان هاست. نظرگاه قرآن با آنچه در این جدول می‌بینید از جهاتی تفاوت دارد. اول وجود سه نوع تقارن در میدان هاست. دوم اینکه از نظر قرآن تقارن هایی که در میدان های ساده تر دیده می شوند در میدان های پیچیده تر نیز وجود دارند. و سوم، مهمتر از همه، پیچیده ترین میدان دارای 4 نوع تقارن، میدان بعدی 3 تقارن و آنکه از همه ساده تر است دارای 2 نوع تقارن می باشند. به نظر می رسد که قرآن فقط 3 گروه تقارن و در نتیجه 3 نیرو را در طبیعت قبول دارد، حال آنکه علم امروز حداقل به وجود 4 نیرو پی برده است و در واقع چنین نیست، چرا که نیروی ضعیف تقارن‌های مشابه نیروی الکترومغناطیسی دارد و دارای تقارن جدیدی نیست. همان گونه که در مستند نیروها در طبیعت دیدیم، قرآن طبیعت را دارای 4 نیرو می‌داند، اما تصویری که از تقارن نیروها ارائه می‌کند پیچیده‌تر از باور فیزیکدان‌های کنونی است. حال با توجه به رابطه بال ملائک با تقارن نیروها روشن می‌گردد که چرا قرآن و دیگر کتب الهی علی‌رغم احتمال برداشت انحرافی به ذکر آن پرداختند. در واقع بدون ذکر تقارن و انواع آن توضیح خصوصیات نیروها ناقص و مبهم است. مدل ملائکه بالدار به دقت و زیبایی کامل چگونگی تقارن میدان‌های مختلف را توضیح می‌دهد. یک بار دیگر آیه را با هم مرور می‌کنیم. سپاس خدایی را شایسته است که آفریننده آسمان ها و زمین است، آنکه ملائکه را پیام آوران قرار داد که دارای 2 3 و یا 4 بال می باشد. او هر چه بخواهد به عالم خلقت می افزاید، به درستی که خداوند بر هر چیزی تواناست. اگر یک دانشمند فیزیک امروز، یعنی 15 قرن پس از نزول قرآن، بخواهد مهمترین خصوصیت میدانها را در یک جمله بیان کند، چه جمله دیگری را میتوانست جایگزین آن نماید؟ با کشف نقش اساسی تقارن در بیان عملکرد تمامی نیروها، آرزوی دیرباز بشر در وحدت قوانین طبیعت در دل فیزیکدانان دوباره زنده شد. آیا میتوان همه پدیده‌های گوناگون طبیعت را بر اساس چند اصل یا حتی یک اصل کلی شناخته و تبیین نمود؟ دستیابی به این امر از ابتدای تاریخ رویای طلایی اما دست نیافتنی ذهن بشر بوده است. فرض اینکه همه عالم از 4 عنصر آب، باد، خاک و هوا ایجاد شده‌اند و یا اینکه جهان از ذرات غیر قابل تقسیم به اسم اتم درست شده‌اند، نشانه‌های روشنی از کوشش بشر در این جهت در گذشته میباشد. در سرگذشت علم پس از رنسانس نیز شواهد بسیار روشن از وجود چنین گرایش و ایمانی در ذهن عامه دانشمندان مشاهده می‌گردد. بسیاری از دانشمندان در حوزه‌های تجربی گوناگون عمر خود را صرف به دست آوردن قوانین زیربنایی که بتواند همه پدیده‌های مربوط به حوزه مورد نظرشان را توضیح دهد صرف نمودند. و از همه مهمتر، در فیزیک چنین گرایشی خصوصاً پس از کشف قوانین جاذبه به وسیله نیوتن تشدید شده به صورت اندیشه غالب درآمد. همانطوری که می‌دانید، نیوتن بر اساس چند قانون ساده توانست به صورت بسیار عالی و دقیقی تمامی پدیده‌های فیزیک سماوی را توضیح دهد. این امر باعث گردید که در دیگر زمینه‌ها نیز توقع دانشمندان در جهت کشف چنین قوانین زیربنایی بالا برود. موفقیت دیگر در زمینه فیزیک مربوط به قوانین الکترومغناطیس بود که ماکسول آنها را ارائه داد. این قوانین تمامی حوزه‌های الکترومغناطیس را به هم مربوط نموده باعث اتحاد آنها گردید. در قرن 20 نیز انیشتین با ارائه فرضیات نسبیت قدم بزرگی در جهت کشف قوانین بنیادی برداشت. قوانین نسبیت وی نه تنها پدیده‌هایی که به وسیله قوانین نیوتن قابل توضیح نبوده را تبیین نموده روشن ساخت، بلکه در پیوند دادن قوانین و مفاهیم مهم فیزیک قدمی بلند برداشت. به عنوان مثال، نسبیت انیشتین روشن ساخت که جرم و اینرسی یکی بوده و یا اینکه نیروی گریز از مرکز همان نیروی جاذبه است.
بدین صورت وی یک مفهوم زیربنایی را در فیزیک اجرام مطرح ساخت که تا آن زمان تصویری از آن وجود نداشت. با توجه به اینکه تا اوایل قرن 20 فقط دو نیروی گرانشی و الکترومغناطیسی در طبیعت شناخته شده بودند، چنین به نظر می رسید که قوانین کلی و زیربنایی در فیزیک کشف شده است، تا اینکه کوانتوم مکانیک پا به عرصه این علم نهاده، روابط در جهان ذرات بنیادی مورد توجه قرار گرفتند. با پیشرفت در این زمینه دو نیروی دیگر، یعنی نیروهای ضعیف و قوی، کشف شدند و خصوصیات آنها شناخته شد. در نیمه دوم قرن 20 فیزیک بنیادی مجموعی از 4 نیروی گرانشی، الکترومغناطیسی، ضعیف و قوی به علاوه تعداد زیادی ذرات بنیادی بود. همانطوری که می‌دانید این نیروها بیانگر چگونگی کنش و تبدیل ذرات بنیادی با یکدیگر میباشند. از این به بعد کوشش دانشمندان در جهت درک عملکرد نیروها به وسیله قوانین واحدی بودند که بتواند آنها را با یکدیگر تلفیق نموده وحدتی در حوزه فیزیک بنیادی ایجاد نماید. اینشتین از مدتها قبل از آن، یعنی از دهه سوم قرن گذشته تا آخر عمر خود، در آرزوی یافتن زمینه‌ای مشترک بین قوانین نسبیت و قوانین کوانتوم مکانیک بود. قوانین نسبیت در رابطه با بیان چگونگی عملکرد نیروی گرانشی، یعنی رابطه بین اجرام در دنیای کلان یا ماکرو، بسیار موفق میباشد. این قوانین از تمامی آزمون‌هایی که در مقابل خویش داشته سربلند بیرون آمدند. موفقیت‌های نسبیت چنان بوده است که میتوان گفت که در صحت این قوانین هیچ شکی وجود ندارد. اما این قوانین را نمیتوان با قوانین کوانتوم مکانیک که بیانگر چگونگی روابط در بین ذرات بنیادی در دنیای خرد یا میکرو است وحدت بخشید. قوانین کوانتوم مکانیک بر اساس اصول عدم قطعیت هایزنبرگ قرار دارد. اصولی که از نظر اینشتین اگرچه کاربرد عملی داشته، اما با اصول واقعی فیزیک در تضاد است. از نظر اینشتین قوانین و پدیده‌های فیزیکی واقعیاتی مسلم و معین در فراسوی ذهن هر ناظری میباشند و برخلاف نظرگاه کوانتوم مکانیک آنها واقعیاتی معین بوده و وابسته به ذهن ناظر نیستند. اما از طرف دیگر قوانین کوانتوم مکانیک نیز در حوزه عمل خود همانند قوانین نسبیت اینشتین از تمامی آزمایشات سربلند بیرون آمده در طول سالیان جایگاه بسیار مستحکمی به دست آورده است. در صحت این رویکرد به جهان ذرات بنیادی تقریبا هیچ دانشمند صاحب نامی شک ندارد. بدین صورت دو رویکرد کاملا متضاد در دو زمینه خرد و کلان در فیزیک وجود دارد. دو رویکردی که هر دو در زمینه کاری خویش کاملا موفق می باشند. با توجه به اینکه تفکیک جهان به خرد و کلان تا حدود زیادی قراردادی است و در بسیاری از زمینه‌ها مرز مشخصی بین آنها وجود ندارد و اصولا جهان خرد زیربنای جهان کلان است، لذا انتظار منطقی این است که این دو یک پارچه، همساز و یک دست باشند. به دیگر سخن، جدایی بین کوانتوم مکانیک و قوانین نسبیت امری مجازی بوده. این دو باید با هم یکی شوند. اما کوشش‌ها تاکنون نتیجه بخش نبوده، با مشکلات و عوارض عدیده‌ای روبرو شدند. شاید این سوال جالب برای شما هم مطرح باشد که اگر جهان واقعی ما یک پارچه بوده و تفکیک جهان به دو جزء خرد و کلان مجازی است، چطور ممکن است هر یک از این دو رویکرد بدون نیاز به دیگری در زمینه خود موفق بوده با مشکلی روبرو نشوند؟ باید گفت که نیروی جاذبه در مقایسه با دیگر نیروها که در جهان ذرات بنیادی عمل می‌کند چنان ضعیف است که می‌توان بدون در نظر گرفتن اثر آن از طریق کوانتوم مکانیک روابط در این زمینه را توضیح داد. از طرف دیگر در دنیای کلان تعداد واحدهای تشکیل دهنده چنان زیاد است که اصول عدم قطعیت هایزنبرگ جای خود را به اصول معینی داده قوانین کوانتوم مکانیک کاربردی ندارند. بدین صورت قوانین نسبیت در این زمینه بدون هیچ مشکلی توضیح دهنده وضعیت اجرام می باشند. اما این کارایی نسبیت عمومی در وضعیت موجود عالم در سطح انرژی های کم است، در وضعیتی که قدرت نیروی گرانشی بسیار اندک می باشد. در سطح انرژی های بالا قدرت نیروی گرانشی افزایش یافته به هیچ وجه نمی توان از تأثیر آن در زمینه خرد چشم پوشی کرد
و این در حالی است که در آن سطح از انرژی در حوزه خود دیگر قوانین نسبیت عمومی حاکم نبوده، بلکه قوانین کوانتوم مکانیک حاکم است. به عبارت روشن‌تر، در چنین شرایطی نه کوانتوم مکانیک میتواند از تأثیر نیروی گرانشی چشم‌پوشی کند و نه اینکه نسبیت عمومی میتواند از تأثیر قوانین آماری هایزنبرگ مصون باشد. بدین صورت در سطح انرژی های بالا هیچ گریزی از وحدت بین دو نظریه فوق الذکر نیست. اگر چنین سطح انرژی در جهان کنونی در اطراف ما وجود ندارد، اما بدون تردید جهان در بدو تولد از چنین سطح انرژی گذشته و در نتیجه در سرنوشت جهان و وضعیت کنونی آن اثر قاطعی بر جا گذاشته است. از طرف دیگر همانطوری که می‌دانید چنین سطح انرژی در جهان کنونی در سیاه‌چاله وجود دارد. درک وضعیت کنونی و سرنوشت سیاه‌چاله‌ها بدون دسترسی به نظریه‌ای که وحدت بخش این دو رویکرد باشد امکان پذیر نیست. به احتمال زیاد درک سرنوشت نهایی عالم نیز بدون دسترسی به چنین نظریه‌ای امکان پذیر نیست. بنابراین کوشش در وحدت بخشیدن به دو رویکرد نسبیت عمومی و کوانتوم مکانیک نه یک سرگرمی ذهنی است، بلکه از واقعیات و نیازهای کاملا عینی سرچشمه می‌گیرد. بدین سان و با توجه بدین زمینه‌های عینی فرضیه کوانتوم گراویتی در ذهن دانشمندان متولد شد و به تدریج رشد نمود. این فرضیه اگرچه هنوز تا رسیدن به حد بلوغ و کارایی نهایی خویش راه زیادی در پیش دارد، اما امید بسیار زیادی در جهت کشف زیربنای وحدت در فیزیک ایجاد نموده است. از اینجاست که کوانتوم گراویتی به عنوان نظریه‌ای که روشنگر چگونگی عملکرد این نیروی واحد است بسیار اهمیت پیدا نموده است. با توجه به زمینه مشترک تقارن و نقش کلیدی آن در عملکرد نیروها روشن است که اگر نظریه‌ای باعث وحدت همه نیروها گردد باید تقارنی بوده و تمامی تقارن‌های موجود در نیروهای گرانشی، الکترومغناطیسی و قوی را در بر بگیرد. چنین نظریه‌ای را دارای خصوصیت ابرتقارن یا سوپرسیمتریک گویند. این چنین نظریه‌ای قادر به توضیح کلیه تقارن‌های موجود در تمامی نیروها بوده، قدرت تبیین ارتباط و تبدیل آنها به یکدیگر را دارا میباشد. جالب اینجاست که در سطوح بالای انرژی، یعنی بالاتر از 10 میلیون میلیارد الکترون ولت، انرژی ذاتی نیروها یکی شده و تمامی آنها همانند یکدیگر عمل نموده و در واقع به صورت یک میدان در میآیند. علاوه بر این تمامی ذرات جرمدار مانند الکترون و کوارک‌ها همه به صورت انرژی بوده و مانند فوتون و گلوئون بدون جرم می باشند. در این شرایط احتمالاً در بین این ذرات تقارن عمومی پدید می آید. بدین صورت که این ذرات بر اساس این تقارن عمومی دائما و به سادگی به یکدیگر تبدیل می شوند. تصور دانشمندان بر این است که در ابتدای آفرینش و در آن انرژی بالا چون این تقارنی وجود داشته که امروزه آن تقارن شکسته و به صورت پنهان درآمده است. در دهه‌های اخیر دو تئوری به نام اتحاد بزرگ یا گات و تئوری همه چیز یا تو جهت بررسی وضعیت ماده در شرایط انرژی بسیار بالا مطرح شده است. تئوری گات وضعیت ماده را در انرژی بالا تا 10 به توان 27 درجه بررسی می کند. این تئوری معتقد است که در این سطح از انرژی سه نیروی الکترومغناطیسی ضعیف و قوی با هم متحد می شوند و همه به یک صورت و قدرت عمل می نمایند. در قرن گذشته دو فیزیکدان به نامهای واینبرگ و سلام فرضیه‌ای دال بر وحدت دو نیروی الکترومغناطیسی و ضعیف در سطح 100 گیگا الکترون ولت را مطرح نمودند. این فرضیه در آزمایشات بعدی به اثبات رسیده این دو فیزیکدان برنده جایزه نوبل فیزیک شدند. این نیرو را به همین دلیل نیروی الکتروضعیف نامیدند. در چنین سطحی از انرژی بوزون‌های واسط میدان ضعیف بی‌وزن شده به صورت فوتون عمل می‌نمایند. در پایین‌تر از آن سطح انرژی تقارن موجود در نیروی الکتروضعیف شکسته شده بوزون‌های واسط دارای جرم می‌شوند و نیروی دیگری با خصوصیات جدید ایجاد می‌نماید. نیرویی که ما آن را به عنوان نیروی ضعیف می‌نامیم.
تئوری گات در همین راستا چنین تصور می‌نماید که در انرژی بسیار بالا، یعنی 10 به توان 15 گیگا الکترون ولت، نیروی الکتروی ضعیف با نیروی قوی یکی شده یک نیروی واحد را ایجاد می‌نمایند. به همین صورت در انرژی پایین‌تر نیروی قوی از الکترون ضعیف جدا شده الکترون‌ها و کوارک‌ها دارای جرم می‌گردند و شکل عملکرد بوزون‌های واسط یعنی فوتون‌ها و گلوئون‌ها متفاوت می‌گردند. بدین صورت با متحد نمودن نیروهای الکترومغناطیسی و قوی و ضعیف با یکدیگر، گات مدعی است که می‌تواند به وسیله تئوری واحدی رفتار تمام نیروها به غیر از گرانشی را در انرژی بالا توضیح دهد. تئوری تو که یک فرضیه ابرتقارنی است، در صدد وحدت بخشیدن به تمامی نیروها از جمله گرانشی می باشد. این فرضیه معتقد است که در انرژی های بالاتر مانند 10 به توان 32 گیگا الکترون ولت نیروی گرانشی با نیروهای دیگر هم قدرت شده و به یک صورت در می آید. به عبارت دیگر در چنین سطحی از انرژی فقط یک نیرو عمل می کند و دیگر نیروها از کار می افتند. اگرچه در شرایط کنونی نیروها از نظر قدرت نسبت به یکدیگر تفاوت بسیار دارند، اما با افزایش انرژی به تدریج از قدرت نیروی قوی کم شده و قدرت نیروی دیگر افزایش می‌یابد تا اینکه قدرت نیروی الکترون ضعیف با نیروی قوی به یک اندازه می‌شود. در این هنگام سه نیرو به یک نیرو تبدیل می‌گردند. در انرژی‌های بالاتر این سه نیروی متحد با نیروی گرانشی نیز به یک قدرت رسیده متحد می‌شوند. هر دو تئوری معتقدند که در انرژی‌های پایین‌تر در پروسه‌ای به نام شکست خودانگیز تقارن نیروها از هم جدا شده به صورت کنونی در می‌آیند. برای درک شکست خودانگیز تقارن خوب است به مثالی توجه کنیم. آب در دمای کنونی به صورت مایع است. این مایع دارای تقارنی ساده است به صورتی که از هر جهت که بدان نگاه کنید تغییری در خصوصیت آن مشاهده نمی کنید. حال اگر حرارت آب را به تدریج کم کنیم به بلورهای یخ تبدیل می گردد. اگرچه بلورهای یخ دارای تقارن به صورت دیگری یعنی تقارن هندسی هستند، اما دیگر دارای تقارن قبلی آب مایع نیستند، چرا که با نگاه از جهات مختلف خصوصیت آنها عوض می گردد. تبدیل آب به بلور یخ همانند تبدیل نیروی اولیه با تقارن ساده به نیروهای دیگر با تقارن پیچیده‌تر در اثر افت حرارت است. این تبدیل را شکست خودانگیز تقارن نام نهادند. حال اگر بلورهای یخ را حرارت دهیم مجددا به مایع تبدیل شده تقارن قبلی ظاهر می‌گردد. در واقع تقارن‌های مختلف در آب وجود دارد، اما در اثر افزایش حرارت بعضی از کار افتاده و پنهان می‌شوند و در اثر کاهش حرارت فعال شده و ظاهر می‌گردند. در مورد نیروها در طبیعت نیز روند به همین صورت است. در حرارت بالا تمامی تقارن‌ها از کار افتاده به تقارن واحدی تبدیل می‌گردند و در حرارت پایین در اثر شکست خودانگیز از هم جدا شده تقارن‌های جدید ظاهر می‌گردند. یک تئوری کامل در مورد آب و یا نیروها از یک طرف باید بتواند تقارن‌های مختلف آن را در بر بگیرد و از طرف دیگر ارتباط و تبدیل آنها را به یکدیگر در حرارت‌های مختلف توضیح دهد. حال ببینیم نظر قرآن در مورد وحدت نیروها در طبیعت چیست؟ همانطوری که در مستند خلقت گیتی دیدیم، سور یا شیپور مدل خلقت گیتی در قرآن است. قرآن از همین مدل نیز در مورد پایان گیتی که از نظر این کتاب ریزش بزرگ و ایجاد تکینگی است استفاده می کند. در مرحله اول خلقت یا مرحله تورم، انرژی خالص از خلأ واقعی با سرعت بسیار زیاد به درون حباب عالم یا سور دمیده می شود. سپس فشار و حرارت حباب افت نموده پدیده شکست خودانگیز تقارن رخ می دهد که باعث پدید آمدن انواع ذرات بنیادی و نیروها می گردد. در مرحله اول تمامی اتفاقات بر اساس عملکرد نیروی گرانشی در قالب گرانش کوانتومی صورت گرفته
به غیر از این نیرو هیچ نیروی دیگری عمل نمی کند. پس از شکست خودانگیز تقارن است که نیروهای دیگر فعال شده قدرت عمل به دست می آورند. در مراحل بعدی گیتی بر اساس عملکرد این نیروها شکل می گیرد. در پایان گیتی همین اتفاقات به صورت برعکس تکرار شده جهان در اثر ریزش بزرگ وارد سور می گردد و به یک تکینگی تبدیل می گردد. در قیامت مجددا در سور دمیده شده گیتی دوباره خلق می گردد. قرآن در این مورد در آیه 68 سوره الزمر چنین می گوید: و در سور دمیده شود، پس آنان که در آسمان ها و زمینند همه مطموش کردند غیر آن که بخواهند. پس نفخ دیگری در آن دمیده شود، پس ایشان به پا خیزند در حالی که نظاره می‌کنند. قبلا دیدیم که منظور قرآن از آنان که در آسمان ها و زمینند ملائکه یا نیروها می باشند. با توجه بدین امر در واقع قرآن میگوید که با نفخ اول یعنی متعاقب ریزش بزرگ همه نیروها مدهوش شده از کار می‌افتند جز نیرویی که خداوند بخواهد. سپس نفخ دوم حادث می شود. بعد از آن دیگر نیروها به پا خیزند. قرآن در آیه 87 سوره النمل در همین مورد میگوید: و روزی که در شیپور دمیده شود هر که در آسمان ها و زمین است به جز آن را که خداوند خواسته همه به شدت ترسان و هراسان شوند و همه به حالت منقاد و تسلیم کامل درآیند. کلمه فزع در این آیه بسیار مهم و جالب می باشد. این کلمه به معنای حالتی از ترس و هراس شدید است که در اثر فشار و استرس بالا رخ می دهد. در چنین حالتی فرد رفتار عادی خود را از دست داده به اصطلاح خشک می شود. این آیه همانند آیه 68 سوره الزمر موضوع از کار افتادن کلیه نیروها به جز یک نیرو را مطرح می سازد و علت آن را استرس و فشار شدید می داند. ببینیم موضوع از نظر علمی چگونه است. پس از ریزش بزرگ همه عالم در خلأ واقعی فرو می روند. در طی این امر کلیه ذرات بنیادی به نیرو تبدیل شده و کلیه نیروها هم به انرژی خلأ تبدیل می گردند. انرژی خلأ همان انرژی گرانشی است که البته در جهت عکس یعنی ضد جاذبه عمل می نماید. بدین صورت به جز نیروی گرانشی تمامی نیروها تحت فشار و انرژی زیاد حاصل از ریزش بزرگ و ایجاد تکینگی از کار می افتد. قرآن نیز دقیقاً همین موضوع را بیان می کند که تمامی ملائکه مدهوش شده عملکرد خود را از دست می دهند به جز آن ملکی که خداوند بخواهد. این حالت تا نفخ دوم یا خلقت مجدد گیتی ادامه دارد. در امر نفخ مجدد عالم فقط یک نیرو عمل می کند تا اینکه پدیده شکست خودانگیز تقارن رخ دهد و دیگر نیروها ایجاد گردد. بدین صورت قرآن با توصیف دقیق وضعیت نیروها قبل از خلقت عالم و از کار افتادن کلیه نیروها تحت انرژی بالا به جز یک نیرو اشاره می کند. همچنین با اشاره به دمیده شدن در شیپور به خلقت مجدد عالم و سپس به هوش آمدن نیروها مراحل بعد و مکانیزم شکل‌گیری عالم را توصیف می کند. با خاتمه نفخ یا خاتمه مرحله تورم و کاهش حرارت در اثر اتساع فضا نیروها یکی پس از دیگری متولد شده هر کدام عملکرد خاص خود را می‌یابند. نکته ظریف و بسیار جالب در آیه 68 از زمر این است که پس از تولد این نیروها یا به اصطلاح قرآن به هوش آمدن دیگر ملائک آنها بلافاصله کار خویش را در انتظام جهان شروع نمی‌کنند بلکه منتظر می‌مانند تا اینکه زمان لازم فرا رسد. در واقع پس از مرحله تورم تمام نیروها متولد می‌شوند اما قادر به عمل نیستند. در ابتدا نیروی قوی وارد عمل شده باعث ایجاد هسته‌های هیدروژن و هلیوم و در حد بسیار کمی از هسته‌های سنگین‌تر مانند لیتیوم می‌شود. حدوداً 300,000 سال بعد در دمای 3000 درجه کلوین نیروی الکترومغناطیس وارد عمل می‌گردد و باعث ایجاد اتم‌های عناصر فوق الذکر می‌گردد. بعد از 10 میلیون سال با افت حرارت نیروی گرانشی وارد عمل شده باعث ایجاد سحابی‌ها و ستارگان می‌گردد و در نهایت نیروی ضعیف وارد عمل شده باعث واپاشی عناصر ناپایداری که در مرکز ستارگان ایجاد می‌شوند می‌گردد.
بدین صورت قرآن تبدیل نیروها به یک نیروی واحد را تحت فشار و دمای زیاد و جدا شدن آنها را با کاهش فشار و دما تایید می نماید، امری که دلیل وحدت نیروهاست. دلیل دیگر عملکرد تمامی آنها بر اساس اصول تقارن است. قرآن نیز فصل مشترک تمامی نیروها را تقارن آنها می داند. این موضوع را در رابطه با آیه 1 سوره فاطر مورد بررسی قرار دادیم و دیدیم که قرآن تقارن را 2 3 و 4 می داند. قرآن پیچیده ترین نیرو را که نیروی هسته‌ای است صاحب 4 تقارن، نیروی الکترومغناطیسی و ضعیف را صاحب 3 تقارن و نیروی گرانشی را که ساده ترین نیروهاست صاحب 2 تقارن می داند. بدین صورت از نظرگاه قرآن 2 تقارن گرانشی در تمامی نیروها مشترک است. لذا تمامی نیروهای طبیعت به وسیله این 2 تقارن وحدت می‌یابند. همچنین نیروی الکتروضعیف با نیروی هسته‌ای در 3 تقارن وحدت دارد. لذا می‌توان بوزونی را تصور نمود که از یک منظر دارای 4 تقارن است و این بوزون همان گلون واسط میدان قوی است، و از منظر دیگر دارای 3 تقارن است که همان فوتون واسط میدان الکترومغناطیسی است، و از منظر دیگر دارای 2 تقارن است که همان گراویتون واسط میدان گرانشی است. بدین صورت قرآن دیدگاه جدیدی در مقابل فیزیکدانان برای شناخت نیروها و وحدت آنها باز می‌کند. از این دیدگاه جهان فیزیکی فقط دارای 4 نیرو و 4 تقارن است و برخلاف تصور موجود در ساده ترین نیرو یعنی گرانشی 2 تقارن وجود دارد. به عبارت دیگر نیروی گرانشی بسیار پیچیده تر از آنچه تصور می شود عمل می کند. آیا ممکن است این تقارن اضافی تقارن بین ذرات بوزون و فرمیون باشد؟ آیا کشف ذره هیگز می تواند دریچه‌ای برای شناخت دقیق‌تر عملکرد نیروی گرانشی باشد؟ از دیدگاه قرآن این سوال و بسیاری دیگر از سوالات مهم برای تحقیق در مقابل فیزیکدانان قرار